जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली है मेरे सारे ख्वाब जाली ने मेरे कोल आ दिल नू समझा तू मेरा नहीं. بعدش بابای من اون با مامانم خوشبخت نبوده. 25 سالو با بدبختی گذرونده. اون داشت دروغ میگفت. اینو بدون که تن مرد وقتی هوس یه زن دیگه میکنه اینطوری بهونه گیر میشه و حرفای تو رو میزنه امران مقیس. بعدش من با کسی از خونه فرار نکرده بودم. فقط دارم با تصمیمی که گرفتم میجنگم. به نظرت عجیب نیست؟ مرد به میل خودش میتونه 4 تا زن بگیره اما من یه دونشم نمیتونم. از من خوشت نمیاد؟ تو آدم بدی نیستی امران مقیس. فقط دیگه فرصت خوب بودن رو از دست دادی. ولی من دوستت دارم. اگه دوستم داری پس به منم حق دوست داشتن رو بده. برای چی این حق رو ندارم؟ میخوای طلاقت بدم؟ بهم وقت بده. فقط یکم منو به حال خودم بذار باشه که یه روز منم بتونم عاشقت بشم. وگرنه یادت باشه امران مقیس، به جز جسممون اگه دلمون با هم نباشه همه چی یه روز آخرش تموم میشه. میتونم امشب اینجا بخوابم؟ همینجا رو زمین میخوابم. بعد دستی تو گرفت و آوردت اینجا؟ آره، موقعی که داشت میرفت بهت هیچی نگفت. گفت هیچ وقت ازم جدا نشو. منم حق دوست داشتن تو قبول دارم و اعتراضی ندارم. تو هم حق دوست داشتن منو قبول داشته باش. جالبه، جدیدن چه حرفای گنده گنده‌ای میزنی. برای همین حس میکنم که اون واقعا دوستم داره. ببین. چیو ببینم؟ آخه تو داری بهش فکر میکنی. آره دارم فکر میکنم. چه اشکالی داره؟ منظورت اینه اگه یکی رو دوست دارم باید از بقیه متنفر باشم؟ اینطوری نیست. اونایی که عاشقان همه ی آدما رو دوست دارن. فقط معشوقشون یکیه. کیه؟ منم نور محمد. قسم بخور. تو قسم بخور. البته که تازه قسماتو خوردی. عاطفه راستشو به هم بگو. حمید کجاست؟ کجا بردی قایمش کردی؟ حمید؟ اون نکبت پسر باباش؟ اون که دنبال دم تکون میداد. خب خودت بگو کجا رفته. اون روزم تو گوشش زدم و از خونه پرتش کردم بیرون. باش حرف بزن که من مادرشم. اگه بخوام میتونم کتکشم بزنم. عاطفه کاملا داری فیلم بازی میکنی. فیلم؟ نه خیر آقا نور محمد. اونی که فیلم بازی میکنی تویی نه من.
جلوی دخترا بفهم داری چی به زبون میاری. زبون به دهن بگیر. تو بگو زلیخا، حمید کجاست؟ دبی. چی؟ دبی؟ بعد پولا چی شدن؟ پول؟ تو که پولی به ما ندادی. الان دارم از پولای خودم حرف میزنم. حساب بانکی، اون مغازه، حمید همش غارت کرده رفته. بفرما، پدر و پسر دزدی. خودت که ما رو غارت کردی، پسرت هم تو رو غارت کرد. امروزم بهم زنگ زد، گفت که همین الان رسیدم دبی، پولای بابا هم برداشتم. منم فکر کردم که الان دیگه به پول نیاز نداره، براش همون عشق کافیه. خب بگو ببینم بشرا جونت چطوره؟ داری این موضوع خیلی ساده میگیری. فکر نکن من انقدر ساده ام. اگه همین الان پولم برنگرده، همه شماها رو میدم دست پلیس. همه یعنی کی؟ من و زلیخا و هایده؟ هر کسی ممکنه. باشه، اگه کسی دستش تو کار باشه، کسی تو این نقشی داشته باشه، شک نکن باید بیفته زندان. پس دیگه تو زندان همو میبینیم. اونجا هم نشد، تو دادگاه هم دیگر رو میبینیم. ولی یه چیزیو خوب یادت باشه آقا نور محمد، اگه من باباتو نیارم جلوی چشمات اسمم عاطفه نیست. برین دخترا، چمدونتون رو ببندید. فقط 4 تا لباس بردارید که بپوشید. وسایل اضافه به عنوان مال دزدی حساب میشه. همه طلایی که دادی و با فاکتورشون کنار گذاشتم برات. تو کمد هستن. اونایی که بابام بهم داده رو فقط همونا رو با خودم میبرم. بعدش متوجه شدم خونه رو که به نام خودت زدی. برای همین نیازی به معامله نیست. چیزای دیگه هم وسایل خونه است. قسم میخورم که همینجا تو همین لحظه ولشون میکنم و میرم. برید دخترا. قبل رفتن از اینجا این آدمو خوب ببینید. باباتون اگه عاشق زن دیگه ای باشه آخرش اینطوری میشه. کیه؟ منم یوسف. تاج خونه نیست. تو هستی دیگه، اومدم تو رو ببینم. بیا بشین. نه، همینطوری ایستاده حرف میزنم. حرفتو بگو. تو منو دوست داری؟ بگو، ازدواج میکنی؟ فقط تویی که واقعا منو دوست داری. سرد شد. اگه بگم آره با هم ازدواج میکنی؟ آره. بدون هیچ عشقی؟
کسی اینطوری میاد این حرف رو بزنه؟ تو چشمات عصبانیته، تو صدات خستگی، تو لحنت نارضایتی. کی بهت گفته که من دوست دارم؟ کسی گفته؟ با خودت فکر کردی منم میتونم یه انتخاب باشم؟ انتخاب یه آدم شکست خورده؟ میخوای ازش انتقام بگیری؟ نه، میخوام بهت پاداش بدم. اینکه تونستی عاشقم باشی، اونم یه عشق صادقانه. من عشقو میدونم، برای همین میفهمم که تو چی کار کردی. عشقی که من دارم تو رو خراب کرده. خیلی ها هستن که عاشق میشن و به عشق نمیرسن و خیلی هم هستن که از ترسشون عاشق نمیشن. اینطوری حتی نفرتم بیشتر میشه. بیا، من حاضرم با هم ازدواج کنم. چرا میخندی؟ دارم راستشو میگم. ازدواج کنیم عاشقتم میشم. هرچی شده رو فراموش میکنم. اسمشم میذاریم طنز عاشقی. انگار تصمیمتو گرفتی و اومدی. گفتم اگه تو عشق اولم شکست خوردم تو عشق دومم موفق میشم. برای همین اینطوری شدم. عاشق یکی دیگه، ازدواج با یکی دیگه. همه خوشحال میشن. اگه اون اومد چی؟ ببینم یه روز در خونمونو میزنن، من میرم در رو باز میکنم و اون اونجا وایساده با کیفش. بهش چی بگم؟ دیگه نمیاد. دخترها خیلی محتاط. قبل از امضای عقدنامه‌شون اول عشقشون رو فراموش میکنن. خوبه یه دختر رو تو زندگیت دیدی. یه جوری میگی انگار از همه دنیا خبر داری. تاج میگفت به باباش گفته که بیاد زلیخا رو ببره. یه جوری هم ببرش که یوسف فکر کنه خودش اومده بردش. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. قبل از اینکه در رو باز کنی باید بپرسی کیه. همینطوری بازش نمی‌کنم. چون میدونستم که تو پشت داری. بیا بشین. چی شده؟ عصر یوسف اومده بود. آها، منو نمیبینه. بعد عصر میاد اینجا؟ چی میگفت؟ میگفت با من ازدواج کن. چی؟ ناراحت شدی؟ نه، ولی این حرفو باید به من میزد نه تو. تو باهاش ازدواج میکنی؟ منظورت چیه؟ وقتی میخواد با من ازدواج کنه با منم حرف میزنه. برای چی اینقدر عصبانی هستی؟ چی شده؟ چیز دیگه هم بهت گفته؟ به جز این چی میخوای بگه؟ من پرسیدم که فکر کرده من کیم؟ که زلیخا تو زندگیش نیست، من گزینه دومش شدم. تو بهش گفتی؟ چیو؟ این که من میتونم گزینه دومش باشم. ببینم تو دیوونه شدی؟ من بهش بگم؟ من که برادرتم. این چند روزه یه کارایی ازت سر زده که یه برادر نباید انجام میداده. برای همین فکر کردم از فرصت استفاده کردی و گفتی چرا دیگه به نادیا فکر نمی‌کنی؟ نادیا؟ وقتی زلیخا اینجا بود به باباش زنگ زدی، گفتی که بیا و ببرش خونه. یه جوری که انگار داره به زور میبرش. تا چرا این کارو کردی؟ چرا به این فکر نکردی اون چرا این کارو میکنه؟ خودم میدونم برای چی این کارو میکرد.
برو سرویست اومد دخترم. بگیرش. رفته بودم خونه تاج که نادیا رو ببینم. فکر میکنم باید با نادیا ازدواج کنم. کی رفتی؟ دیروز من بهش گفتم که با من ازدواج کنه. درباره نادیا حرف میزنه. اون چی گفت؟ چی بگه؟ اون که اینو خیلی دوست داره. تو چشماش که نگاه کنی فقط یوسف رو میتونی ببینی و بس. اون قبول نکرد. گفت نمیتونه با من ازدواج کنه. ولی من حس میکنم این حرف از ته دلش نیست. اگه میشه شما دوتا با تاج حرف بزنید. اون میخواد من با نادیا ازدواج کنم. منم همینو میخوام. بیا این دخترا. اینجا خونه کیه؟ خونه ای ما؟ مال خودمونه؟ نه، اجارش کردم. همون روزی که بابا عروسی کرد گرفتمش. میدونم کوچیکه، ولی دیگه اینجا ترسی از هیچی نداریم. دیگه بر نمیگردیم خونه؟ بفرما. فقط همین سوالت مونده بود. نپرسیدم. میخواستم مطمئن بشم که نکنه از ترس برگردی. دیگه از کی بترسم؟ دخترم، ترسی از عشق یا از احترام؟ عاشق بابات که نبودم، احترامی هم که نذاشت بمونه. دیگه از چی بترسم؟ این هایده کجا مونده؟ برو بقیه وسایل رو بیار، وکیل گرفتم ممکنه برسه. وکیل گرفتی؟ آره، دارم از بابات جدا میشم. بابات که برامون نمونده، میخوام براش احضاریه بفرستم و بهش بگم نور محمد، ما هم دیگه برای تو نیستیم. نور محمد، بهم بگو منو با این عجله کجا میبری؟ خونه خواهر. خونه خواهر؟ چرا؟ نمیخوام اونجا برم. باش را، اوضاع من خیلی داغون و به هم ریخته است. تله ها رو فروختم، پول هتل رو دادم. الان اگه بخوام خونه کرایه کنم میدونی باید این ماشین رو بفروشم. چرا کرایه کنی؟ خودت بهم گفتی خونت به نامت شده، اونو چی کار میکنی؟ اون خونه من نیست، خونه عاطفه است، به اسم اونه. داری دروغ میگی نور محمد. سندش به نام خودته و الان پیشته و حالا تو صاحب اون خونه ای. شب صحبت میکنیم. الان باید حرف بزنی. اگه میخوای منو خونه خواهر ببری اینجا باید حرف بزنی. الان تصمیم میگیری که چی کار کنی. ببینم تو چه دشمنی با خواهر داری. بهت لطف کرده، چرا نمیفهمی؟ لطف؟ به من؟ آره بشرا، اون به تو لطف کرده. اون تو رو به من داده دیگه. که اینطور؟ پس به من لطف کرده؟ صبر کن نور محمد. این که خواهر منو برات گرفته در اصل به تو لطف کرده. من که چندین سال پیش طلاق گرفته بودم و پیش خودش بودم. ببین بشرا، لطفاً ذهنیت تو نسبت به خواهر تغییر بده. ممکنه بازم تو روزهای آینده به خواهر نیاز داشته باشیم. نیاز؟ منظورت چیه؟ منظورم اینه که تا وقتی حمید پولا رو پس نده، تا وقتی که اوضاع من رو به راه نشه، تو باید خونه خواهر بمونی تا خبرت کنم. فقط من؟ تو چی؟ تو کجا میری؟ من میرم دبی، دنبال حمید بگردم. آخه دیروز گفتی اگه بری دادگاه و علیه زنت شکایت کنی حمید با پای خودش بر میگرده و نیازی نیست که بری، میفته به پا، تو هرچی ازت دزدیده بهت پس میده. تصمیممو عوض کردم. من میرم پیش پسرم، بهش التماس میکنم و پولمو میخوام. همین یه دونه پسر رو دارم که از من دلخور شده. خب عاطفه هم ازت دلخور شده. برو از اونم عذر بخوا.
از عاطفه هم عذرخواهی میکنم. بهش التماس میکنم و به دست و پاش میفتم، ولی راضیش میکنم. آفرین نور محمد. این بشرا دیگه نه خر داره و نه خرما رو. الان وقت احساساتی شدن نیست، وقت عصبانی شدنم نیست. یکی بهم گفته که عاطفه داره درخواست طلاق میده، میخواد احضاریه بفرسته. اگه عاطفه ازم طلاق بگیره بشرا زندگیم به باد میره. من چی؟ نور محمد زندگی من چی میشه؟ بشرا تو هر جا بودی همونجا میمونی. چه فرقی برات میکنه؟ قبلا که خونه خواهر بودی، الانم خونه خواهر میمونی. بیا بریم. دایی اومده. بفرمایید. سلام علیکم خواهر. چی شده؟ خوبی؟ چرا سرتو بستی؟ اوضاعت رو به راهه؟ برو لامپو روشن کن. نمیخواد روشن کنی. بشین همینجا. تو هم برو بیرون. چرا وایسادی منو نگاه میکنی؟ از اتاقم برو بیرون. برو. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خواهر میدونم تو الان حالت خوب نیست. تویی که حالت خوب نیست. بگو ببینم با خیانت به خواهرت چی گیرت اومد؟ چه خیانتی خواهر؟ من رفته بودم ماه عسل، اونم ماه عسلی که زهر مارم شد. اصلا میدونی چی شده؟ حمید مغازه رو فروخته، از تو حسابم همه پولا رو بیرون کشیده، رفته دبی فرار کرده. پس اونم رفت دبی. اون کیه؟ عمران مقیس. میگفت که دیگه همه عمرم اونجا میمونم، براتون پول میفرستم و هر چند وقت یه بارم بهتون زنگ میزنم. زلیخا رو با خودش برده؟ طلاقش داده. چی؟ طلاق؟ آره. بهم گفتش که ماما خانم من واقعا عاشق زلیخا شدم و دوستش دارم. عشق بخوره تو سرش خواهر. این چه جور عشقیه که عاشق بشی و طلاقش بدی؟ اینو بدون که جواب اینو هم داده. گفت زمانی که عاشق شدم فهمیدم نمیتونم بدون زلیخا زندگی کنم. دروغ میگه، داره چرند میگه. چرند نمیگه. گفت میمیرم وقتی به این موضوع فکر میکنم. زلیخا چطوری بدون یوسف دووم آورده؟ ما فکر میکردیم که تو به ازدواج با یوسف جواب رد نمیدی، ولی تو بدون فکر بهش گفتی نه. من متاسفم. اون بهت نیاز داره دخترم. من اینطوری فکر میکنم. ممکنم هست که اشتباه کرده باشم. نادیا جلوی من حرف نمیزنه. من میرم بیرون برمیگردم. من اشتباه میکنم دخترم. بله. اولین بار وقتی فهمیدم یوسف برای تسکین دردش پیشم اومده خیلی خوشحال شدم. من میشناسمش، خیلی خوب میفهممش. حس کردم که میتونم جای خالی زلیخا رو بگیرم و کنارش باشم، ولی الان اینطوری نیست. چرا الان اینطوری نیست؟ حس میکنم برای پر کردن خلای پسرها ما دخترها باید به همدیگه احترام بذاریم. اگه من جای خالی زلیخا رو پر کنم مردم فکر میکنن که عشق یه احساسه.
بیماریه. کسی که به عشق نمیرسه میبازه. یه دختر جدید که پیدا کنه حالش خوب میشه. بخوام راستشو بگم عشق شریکی نداره. با اسم یکی دیگه درست نمیشه. جای خالی معشوقه هم اصلا پر نمیشه. ولی بهش بگید روزی که فهمیدم عاشق زلیخاست برام قابل هضم بود، ولی روزی که گفت باهاش ازدواج کنم خیلی بهم برخورد. من نمیتونم قبول کنم. پس تو میخوای کسی که عاشق میشه بمیره؟ پس دنیا چجوری ادامه پیدا کنه؟ دخترم، تو این دنیا هم عشق وجود داره، هم شکست عشقی. کسایی که تو عشق شکست میخورن چی میشن؟ بهم بگو. من با هیچ کدوم از حرفات مخالف نیستم، ولی تو تمام حرفات اصلا بهش اشاره نکردی که با کسی که ضربه میخوره دقیقاً باید چی کار کرد. باشه، یه چیزی رو میپرسم. بهم بگو وقتی تو عشق ناکام میمونیم در اصل چی میشه؟ یکی با یکی دیگه ازدواج میکنه، همین میشه دیگه. پس از نظر تو چرا اون ازدواج با یکی دیگه حرام محسوب میشه؟ اینطوری نیست دخترم. درست نمیگم؟ اینو فراموش نکن، بین شکست و پیروزی باید یه راهی برای زندگی بذاریم. اینطوریه که میگذره و خب زندگی جریان داره. من نیومدم برای یوسف ازت دعوا بخوام، حتی نیومدم بگم که جای خالی زلیخا رو پر کنی. فقط اومدم اینو بگم که یوسف داره از بین میره، کمکش کن. به حرفام خوب فکر کن. دیگه داری با نادیا ازدواج میکنی؟ اونم خوبه، ولی یه بار درست تصمیمتو بگیر. میخوای با اون ازدواج کنی یا نه؟ مشقتو بنویس. اینو که دارم مینویسم، ولی به خاطر تو خیلی نگرانم. من واقعا گیج شدم، نمیتونم روز عروسیت برم پیش آبجی نادیا یا برم پیش زلیخا. ساکت باش، اون ازدواج کرده. آبروی منو که جلوی همه بردی. من عمدن این کارو نکردم ویدا. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم. از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. گوشیت زنگ میخوره. الو. سلام، من نادیام. سلام نادیا، چطوری؟ من خوبم. تو حالت خوبه؟ خیلی خوب نیست. یعنی با من ازدواج کنی حالت خوب میشه؟ خانوادت کجان؟ رفتن. جواب رد دادی؟ اصلا نذاشتن جواب رد بدم. تو کجایی؟ خونم. بیا منم ببر دیگه. کجا؟ کجا ببرمت؟ ای دیوونه، داری با هم ازدواج میکنی؟ خب زود باش، بیا دنبالم. غذا میخوریم، حرفای عاشقانه میزنیم. پول که داری؟ آره یه مقدار دارم. منم دارم. خب تاج اجازه میده؟ چرا اجازه نده؟ با موتور بریم؟ پس چی؟ فعلا از ناچاری فقط موتور داری؟
آره. بیا من منتظرم. خداحافظ. لباس آبی بپوش، اون خوشش میاد. تو از کجا میدونی؟ میدونم دیگه، آبجی زلیخا رنگ آبی خیلی دوست داره. اینو بخور. داری چی کار میکنی؟ رزومه میمیسم. رزومه یعنی میخوای بری سر کار؟ آره. از مامان پرسیدی؟ آره گفت باشه. چی شده؟ راستش رو بگو. اونی که ول کردی و واقعا ول کردی؟ آره. یادشم نمیافتی؟ کی؟ همون که به خاطرت خیلی کتک خورد. به یادشم. براش دعا میکنم و من هم داره یادم میره. از خدا میخوام که با نادیا ازدواج کنه. بعدش برای خودم دعا میکنم. داره با نادیا ازدواج میکنه؟ میدونی چیه؟ اسم نادیا اصلا زلیخا نیست. برای همینه که گول خورد. وگرنه اون میرفت خونش رو میگفت اسم شما زلیخا هست. پس ببینین اسم منم یوسفه. بعدم دیگه مجبور نبود اونقدر کتک بخوره. منم تو زندگیش نبودم. اگه این حرفات درست باشه پس چرا از عمران مقیس طلاق گرفتی؟ به خدا من نگرفتم. اون به عنوان هدیه طلاقم داد. وقتی با خودش فکر کرد که داره زندگیمو به باد میده، به خاطر انتقام گرفتن زندگی خودشو به باد داد. میدونی چیه هایده؟ وقتی عاشق میشی واقعا تغییر میکنی و عوض میشی. کسی رو ناراحت کنی خودت هم ناراحت میشی. مثل اینکه واقعا همیشه به یاد اونی. فقط دارم عاشق میشم. ببینم یه وقت از عاشق شدنم فکر نکنی که عاشق اون شدم. وقتی عاشق یه نفر میشی دیگه با همه چیش کنار میای. همه چی رو میسپاری دست خدا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامانون با یوسف ازدواج نمیکنه. خودم میدونم. اون داره با نادیا ازدواج میکنه. نادیا کیه؟ همون که اون روز اومده بود خونمون. اسمش نادیاست. آها، همون دختری که میگفت زلیخا بدون یوسف میمیره؟ مامان فقط اینا رو نگفت، حرفای دیگه هم زد. بیچاره خیلی هم کتک خورده. زود باش، سالادو درست کن. شما چرا این خیالتون هم نیست؟ نه ناراحتین نه تعجب کردین. روزی که فهمیدم خیلی برای اون هرس خوردم. وضعیتم همینطوری بود. از روی هرس گفتم چرا این کارو کردی؟ کسی بی خیال عشقش میشه؟ بعدش؟ خیلی راحت گفت عشقم پیش خودمه. یوسف به یکی دیگه دادش. اولش فکر کردم این جواب درست نیست. بعد که فکر کردم فهمیدم کسی که عشقو به دست آورده حق خرج کردنشم با خودش دخترم. میخواد پیش خودش نگه داره یا میخواد به پای نادیا بریزه و بگه بیا بگیر.
از امروز این برای توه. تو خوشت نیومده، ولی من اصلا مشکلی ندارم. شاید این همون عشقه که تصمیم گرفته از معشوقش جدا بشه. اینجوری منم فهمیدم اون روز وجی احمد چه فکری تو سرش داشته. زود میای خونه مگه نه؟ خونه بعد ازدواج قرار نیست بریم خونمون؟ حتما میبرمت. وقتی بری اداره و بیرون زود بر نمیگردی خونه؟ یعنی برای من عجله نمی کنی؟ معلومه که میام. خیلی خوب. در طول هفته چند بار با هم میریم بیرون؟ هر چقدر تو بخوای. پس هر هفته یه بار باید با هم بریم سینما. میریم. عاشقم میشی؟ मेरा कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा ही खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.